سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 14 از دوره آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون است. در این جلسه قراره در مورد بردار و نحوه نمایش اون تو محیط سه‌بعدی با هم صحبت کنیم. ولی قبل از اینکه بخوایم ببینیم که بردار تو محیط سه‌بعدی به چه شکلی، به چه مؤلفه‌هایی تقسیم میشه و محاسباتش به چه صورتیه و چه فرمول‌هایی داره، ازتون خواهشمندم که اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا می‌فرمایید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک بفرمایید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا می‌کنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش‌ها باشید. خب طبق معمول با پاورپوینتمون شروع میکنیم. دوره آموزش استاتیک جلسه 14 بردار و نحوه نمایش اون توی محیط سه‌بعدی. خب الان یک دستگاه مختصات سه‌بعدی رو ما داریم که حالا این قسمت رو مثلا اسمش رو من میذارم x، اینجا میذاریم y و این قسمت رو میذاریم z. اگه بخوایم بردارهای یکه این دستگاه رو نشون بدیم، یک بردار اینجا داریم، یک بردار اینجا داریم و یک بردار هم در این راست داریم که به اینها در حقیقت همون آی و جی و کال میگیم. خب سه تا زاویه، یک زاویه داریم اینجا اسمش رو میذارم تتای x، یک زاویه دارم اینجا اسمش رو میذارم تتای y و یک زاویه دارم از اینجا به اینجا توی حالت سه‌بعدی که اسمش رو میذارم تتای z. به اینا میگن در حقیقت زوایای کوسینوس های حادی. حالا این زوایای کوسینوس های حادی بردار f چی هستن و چه محاسباتی دارن رو الان میخوایم با هم ببینیم. میگیم زوایای کوسینوس های حادی بردار f. خب ما الان یک کوسینوس تتای x داریم، یک کوسینوس تتای y داریم و یک کوسینوس تتای z داریم. اگه به هر کدوم از اینها بیایم اسمی بدیم، بگیم L، M و N، یک رابطه ای داریم براشون، میگه L2 به علاوه M2 به علاوه N2 مساوی میشه با 1. خب این رابطه مهمیه و یادش بگیرید M2 N2 L2 میشه جمعشون میشه 1. اما یک fx داریم. خب توی حالت دو بعدی هم دیدیم fx چی میشد؟ میشد f کوسینوس تتای x دیگه. کوسینوس تتای x هم مگه نشده l میشه، پس l f. fy میشه چی؟ میشه mf. fz میشه چی؟ میشه NF. درست شد؟ حالا اگر بخوایم توی این حالت کوسینوس ها رو محاسبه کنیم، یعنی اینکه مثلا ببینیم کوسینوس تتای x ما چقدر میشه. درست شد؟ میشه در حقیقت همون fx ما به اندازه f ما، کوسینوس تتای y میشه f y ما به اندازه بردار f ما.
و کوسینوس تتا زد میشه اف زد ما به اندازه بردار اف ما. خب اندازه بردار اف رو تو حالت دو بعدی با هم دیدیم، نوشتیم رادیکال اف ایکس به توان 2 به علاوه اف وای به توان 2 و اینجا همون اندازه اف میشه رادیکال اف ایکس به توان 2 به علاوه اف وای به توان 2 به علاوه اف زد به توان 2 هم پیدا میکنیم. ببینید به همین سادگی ما کلیه روابط مربوط به نمایش بردار در حالت سه‌بعدی رو نوشتیم. اینا رو تمرین بفرمایید تا جلسه بعد. سوالی نکته‌ای هم بود برای من کامنت بذارید. سابسکرایب کانال ما رو هم فراموش نکنید. خیلی ممنونم. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.